با سلامی دیگر باره به بینندگان بینیت گرامی و به همه آنهایی که این لحظه ما رو در آزادی ویدیو تماشا دارند. ساعت به وقت پراگ 10 است و این فرصت است که من برای شما سرخط موضوعهای روز رو میگویم و این موضوعها با جمع دیگر مطالبی که به دست ما تا 3 ساعت دیگر میرسند در برنامه خبری مطرح میشوند و امیدواریم که شما در این برنامه چون همیشه در بخش مستقیم ما رو همراهی خواهید کرد. مقامات وزارت کارهای داخلی تاجیکستان میگویند در سال گذشته 161 نفر را بازداشت کردند که به عضویت در سازمانهای ممنوع اخوان المسلمین، طالبان، دولت اسلامی و حزب نهضت اسلامی تاجیکستان متهم میشوند. بیشتر دستگیر شده ها به گفته وزیر این نهاد به آن گمان برمیگردند که با سازمان منع شده اخوان المسلمین رابطه دارند. همزمان رمضان رحیمزاده امروز در جمع خبرنگاران گفت طبق اخبار فوری که دریافت کرده‌اند در جنگ‌های خارجی بیشتر از 1000 شهروند تاجیکستان به هلاکت رسیدند. در نشست خبری این وزارت باز کدام موضوع بررسی شدند در برنامه خبری بعد 3 ساعت دیگر تفصیلات خواهیم داد. مهلت به پایان میرسد، تقدیر سیمکارت‌ها چی می شود؟ قبلا مسئولان خدمات علاقه تاجیکستان گفتند در صورتی که تا 15 فوریه امسال سیمکارت‌ها با شناسنامه‌های نو دوباره ثبت نام نشوند، ممکن است فعالیت این سیمکارت‌ها قطع گردد. فردا این مهلت انجام می‌یابد. آیا آن باز تمدید می شود یا نه؟ کوشش می‌کنیم در برنامه خبری روشنی اندازیم. جای یادآوری است که در تاجیکستان قریب 4 میلیون سیمکارت با شناسنامه سال 1996 ثبت نام شده است. واردات اکستازی یا مواد مخدر سنی از اروپا به تاجیکستان افزایش یافته است. در این باره امروز ضمن نشست خبری اژانسی مبارزه با مواد مخدر تاجیکستان اطلاع دادند. به قول این نهاد، ماموران اژانسی در ماه گذشته از یک گروه متشکل بین‌المللی حدود 45 کیلو مواد مخدر را کشف و مصادره کردند. اما مسئولین این نهاد ادعا دارند که سال گذشته به خاطر تقویت حفاظت مرز با افغانستان، قاچاق و مصادره مواد مخدر 2.5 مرتبه کاهش یافته است. جزئیات را در برنامه پیشنهاد شما خواهیم کرد. قرار است امروز 88 نفر از بیمارخانه بیماری‌های سیرتی دوشنبه که تحت کرانتین قرار داشتند به خانه رخصت شوند. این افراد بعد بازگشتن از چین مدت 14 روز تحت معاینه پزشکان بودند. تشخیص آنها نشان داده است که هیچ یک نفرشان به ویروس نو گرفتار نیستند. بنا به معلومات وزارت تندرستی تاجیکستان، این حال نزدیک 900 نفر در حالت کرانتینی هستند و هیچ مورد سیرتیابی به کرونا ویروس به قید گرفته نشده است. و شهرداری دوشنبه قراری وزارت نقلیات رو درباره منع حرکت تاکسی هایی که تا سال 2014 استحصال شدند بازبینی میکند. در ماه ینور امسال وزارت نقلیات تاجیکستان حرکت این گونه تاکسی ها رو در دوشنبه منع کرد. مقامات میگویند در خیابان های پایتخت بیش از 2300 تاکسی به مسافربری مشغول میشوند و بیش از 1000 آن به قاعده های بی‌خطری پورا جوابگو نیستند. دستور وزارت نقلیات آن وقت رانندگان را ناراضی گذاشت. در این موضوع امروز بازم صحبت خواهیم کرد و فکر میکنم تا 3 ساعت دیگر طبعا در بالا گفتم موضوع از این بیشتر به دست ما خواهند رسید و ما البته شما را در جریان خواهیم گذاشت. فراموش نکنید ساعت 5 به وقت تاجیکستان، ساعت 3 به وقت روسیه ما همه شما را منتظر میشویم در بخش مستقیم برنامه خبری. روزتان مبارک باشد.